امشب در 24 جزئیات تازه از پرونده تهدید امنیتی علیه ایران اینترنشنال. چگونه محمد حسین دوتایف با پروازی مستقیم از وین به لندن آمد و از ساختمان ایران اینترنشنال عکاسی کرد. ادعای حضور رهبر جدید القاعده در ایران. گروهی از کارشناسان سازمان ملل گفتند سیف العدل بعد از سقوط دولت افغانستان به ایران رفته. تاکید شی جین پینگ بر حل سریع پرونده هسته ایران در دیدار با رئیسی. امضای 20 سند همکاری در دیدار رؤسای جمهور دو کشور در پکن. و تلاش امدادگران برای نجات آخرین جانهای زنده از زیر آوار. سازمان جهانی بهداشت زلزله ترکیه را بزرگترین فاجعه طبیعی در یک قرن اخیر اروپا خونده. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام به شما. جلسه دادگاه رسیدگی مقدماتی به اتهامات محمد حسین دوتایف تبعی اتریشی که به اتهام جرایم مرتبط با اقدامات تروریستی علیه ایران اینترنشنال دستگیر شده برگزار شد. بر اساس اطلاعات واحد ضد تروریسم پلیس بریتانیا، آقای دوتایف با پرواز مستقیم خطوط هوایی ویز ایر از اتریش به لندن به فرودگاه گتویک در جنوب لندن سفر کرده و از اونجا با یک تاکسی به منطقه تجاری پارک چیزیک در شمال غرب لندن که محل ساختمان مرکزی ایران اینترنشنال رفته. گفته شده او پیش از بازداشت از این ساختمان عکس و فیلم گرفته ولی در لحظه بازداشت اونها رو پاک کرده. همزمان وبسایت نور نیوز نزدیک شورای عالی امنیت ملی ایران نوشته دولت بریتانیا قصد داره جمهوری اسلامی رو متهم به اقدام علیه مخالفان کنه. البته دولت بریتانیا هنوز درباره این پرونده موضع‌گیری نکرده و این فرد رو به جمهوری اسلامی مرتبط ندونسته. همکارم مریم مقدم از مقابل دادگاه وستمینستر گزارش میده. جلسه استماع محمد حسین دوتایف تبعه اتریشی که متهم به جمع‌آوری اطلاعات از ساختمان ایران اینترنشنال روز سه‌شنبه برگزار شد. او اظهار بیگناهی کرد و درخواست کرد که با قید وثیقه تا زمان دادگاه بعدیش در اسفند ماه آزاد بشه. با این حال وثیقه او پذیرفته نشد. بر اساس اطلاعاتی که در دادگاه مطرح شد ما می‌دونیم که او اصالتاً اهل چچنه و در 11 سالگی به اتریش مهاجرت کرده. روز 22 بهمن آقای دوتایف با پاسپورت اتریشی خودش برای نخستین بار به بریتانیا سفر کرده. از فرودگاه مستقیما به چیزیک بیزنس پارک، جایی که ساختمان ایران اینترنشنال و دفتر ایران اینترنشنال در اون واقع اومده. قبل از اینکه وارد بشه ماسک به صورت داشته و کلاه بر سر گذاشته. به سمت ساختمان اومده و ساختمان رو برای دقایقی برانداز کرده و در واقع سکیوریتی بهش مشکوک شده. با پلیس تماس گرفته شده و زمانی که پلیس گوشی موبایل او رو چک کرده دیده که تماس‌ها و شماره تلفن‌هایی با پیش شماره روسیه و ترکیه در تلفن او موجوده. تصاویر و بعضی از تماس‌ها پاک شده. دوتایف پذیرفته که تصاویری را از ساختمان ایران اینترنشنال گرفته. با این حال موضوعی که در دادگاه مطرح کرد این بود که این تصاویر رو برای اینکه ساختمان به نظرش زیبا بوده و می‌خواسته برای خانواده‌اش در اتریش بفرسته گرفته. همچنین مدعی شده که می‌خواسته دوست خودش به نام عثمان رو در چیزیک بیزنس پارک ببینه. او گفته که این فرد اهل چچنه و 3 ساله که دوتایف او رو ندیده. با این حال نتونسته نام فامیل این دوست رو به پلیس بگه. دفاعیت او همونطور که گفتم برای اینکه به قید وثیقه آزاد بشه پذیرفته نشد و در دادگاه بعدی اسفند ماه برگزار خواهد شد. بردیا افشین همکار دیگرم هم از لندن به ما پیوسته. بردیا هنوز این پازل برای ما کامل نشده، نقاط تاریک زیادی داره ولی یک جزئیات حداقلی به دستمون رسیده. جزئیاتی که خیلی هاشم قابل توجه و شک برانگیزه، اما همونجوری که مریم گفت من از اونجا ادامه بدم که ما انتظار داریم که یک جلسه استماع مقدماتی در اولد بیلی یا دادگاه کیفری مرکزی اینجا برگزار شه که 12 اسفند ماهه و اونجا انتظار میره که همین گره های این پرونده بیشتر باز بشه. از جمله اون چیزی که تو دفاعیات این فرد متهم شنیدیم که میتونست شک برانگیز باشه، این که این آدمی که در این چند ساعت حضورش در لندن برای بار اول توی زندگی خودش تنها یک کیفی رو همراه داشته که حکایت میکنه که او قصد نداشته که به مدت طولانی در لندن باشه و وسایلش برای اقامت یک شبه هم حتی کافی
کافی نبوده و او حتی نتونسته که متقاعد کنه که قصد برگشت داشته، بلیت برگشتی رو ارائه نکرده بوده و همچنین او اقامتگاهی هم برای خودش انتخاب نکرده بوده برای موندن در لندن. برای همین زنها به او بیشتر از پیش با تمام اون چیزایی که او ارائه کرده بود پس از جلسه دادگاه با جزئیاتی که او ارائه داده بود. اما یک چیز دیگه هم که میتونه این وسط در واقع مهم باشه اینه که ویدیوهایی که او پاک کرده بود تعدادی بوده، اما به هر حال 7 ویدیو در تلفن او وجود داشته که میتونه او رو محکوم کنه به گردآوری اطلاعات به منظور یک اقدام تروریستی، جرمی که اگر ثابت بشه تا 15 سال برای او میتونه محکومیت در بر داشته باشه طبق قانون مصوب سال 2000 اینجا، طبق قانون ضد تروریسم و بند 42 و این دادگاه میتونه پیچیدگی خاص خودش رو داشته باشه و انتظارم داریم که در اون 12 اسفند ماه که دادگاه شایسته تره بیشتر از جزئیات اون با خبر بشیم. ممنونم از تو بردی افشین، همکارم از لندن. شیخ عبدالله بن زاید وزیر خارجه امارات با بلینکن وزیر خارجه آمریکا در واشنگتن دیدار کردند. این دیدار 2 روز بعد از ملاقات بن زاید با بشار اسد در دمشق انجام گرفته. اونها درباره زلزله اخیر ترکیه و سوریه و بررسی روش‌های کمک‌های بشردوستانه به مناطق زلزله زده هم گفتگو کردند. سمیرا قرایی همکارم از وزارت خارجه آمریکا با ماست با جزئیات بیشتر در مورد این دیدار. سمیرا. فرداد، همطور که گفتی وزیر خارجه امارات به اینجا آمده در واشنگتن ساعت 1:30 به وقت محلی پشت درهای بسته. آقای بن زاید آل نهیان با وزیر امور خارجه ایالات متحده آقای بلینکن دیدار و گفتگو کرده. بر اساس اون بیانیه بسیار کوتاهی که وزارت خارجه آمریکا منتشر کرده، صحبت‌ها بیشتر حول زلزله‌ای بود که ترکیه و بخش‌هایی از سوریه رو لرزوند و راجع به کمک‌های بشردوستانه‌ای که امارات به سوریه انجام داده. با این همه سفرهایی که آقای بن زاید آل نهیان به سوریه کرده در 1 سال گذشته، برای این سفر که به آمریکا انجام داده سایه انداخته. آقای بن زاید آل نهیان در پاییز سال پیش برای اولین بار بعد از بروز جنگ داخلی در سوریه راهی اون کشور شد، با بشار اسد دیدار و گفتگو کرده. در بهار همین سال جاری، چند ماه، حدود 6 ماه بعد از اون، آقای اسد به امارات رفت و همون زمان هم آمریکا میگفت که مایل نیست و هیچ کشوری رو تشویق نمیکنه که بخواد عادی‌سازی روابط انجام بده با کشور سوریه، تا روز یکشنبه که باز آقای بن زاید آل نهیان به سوریه رفت، به بخش‌های سر زد که خب خیلی آسیب دیده بودند. کمک‌های بشردوستانه رو بسیار سریع انجام داد، مشخصاً به دمشق و لاذقیه با هواپیما و هلیکوپتر مقادیر بسیار زیادی پتو یا چادر و مواد غذایی امارات به ترکیه به سوریه داده بود. و در مجموع حالا بحث زلزله ترکیه و سوریه است، اینطوری که وزارت خارجه آمریکا میگه، اما انتظار میره که در رابطه با مسائل منطقه‌ای صحبت بکنن. انتظار داریم که پشت درهای بحث اشاره‌ای به ایران بشه، در رابطه با ایران صحبتی بشه. در حال حاضر تحولات بسیار زیادی در منطقه در جریان هست. همین سفری که همون روزی که رئیسی سفرش رو به چین آغاز کرد، از اینجا از ایالات متحده رابرت ملی، نماینده ویژه رئیس جمهوری آمریکا در امور ایران، به ریاض رفت همراه با تعداد دیگری از افراد سرشناس و بلند رتبه‌ای که در وزارت خارجه و وزارت دفاع کار می‌کردند. راهی ریاض شد تا در نشست شورای همکاری‌های خلیج فارس شرکت بکنه و دقیقاً 24 ساعت قبل از اونها وزیر خارجه عراق به واشنگتن آمد. رفت و آمدها بسیار زیاده در حال حاضر. وزیر خارجه عراق سفرش خب بسیار مناقشه برانگیز بود. شنبه وارد واشنگتن شد، روز جمعه تلفنی با امیر عبداللهیان صحبت کرده بود و شنبه روز 22 بهمن که فراخوانی داده شده بود و معترضان در خیابان‌ها در اغلب شهرهای بزرگ جهان از جمله اینجا در واشنگتن بودند، آقای فؤاد حسین داشت با آقای بلینکن و دیگر مقام‌های بلند رتبه آمریکایی از این میگفت که مایل هست که به عنوان کشور دوست و همسایه جمهوری اسلامی کاری بکنه که تنش‌ها میان ایران و آمریکا
کاهش پیدا بکنه و ساعتی بعد هم یک تصویر منتشر شد که رابرت مالی رو از پشت نشون میداد در هتل ویلارد اینجا در واشنگتن که گفته بود دیدار کرده با آقای حسین و حالا بر اساس اون توییت که خب البته توییت از سوی خبرگزاری رسمی نیست، اما به هیئت عراقی گفته بود که خبرنگار هست و آمده با آقای حسین دیدار کنه. آقای مالی بعد از اینکه اون دیدار رو انجام داد با عراقی‌ها صحبت کرد، راهی ریاض شد و در ریاض هم میدونیم 3 کارگروه از طرف ایالات متحده رفتن در رابطه با اقدامات علیه تروریسم قرار صحبت بکنن، در رابطه با پدافندهای هوایی و دریایی قرار صحبت بشه و از جمله در رابطه با ایران و رهبری این کارگروه‌ها. اصلا این هیئتی که از واشنگتن به ریاض رفته رو آقای مالی داره انجام میده و رابرت مالی مشخصا در رابطه با ایران فعال هست. در نتیجه انتظار میره که صحبت‌های بسیار زیادی در رابطه با ایران بشه که گل این صحبت‌ها و نقطه عطف و نقطه اوج این صحبت‌ها هم روز پنجشنبه خواهد بود. فرداد. ممنونم از تو سمیرا قرایی، همکارم از وزارت خارجه آمریکا. سمیرا، اتفاقا به سفرهای منطقه‌ای و عراق اشاره کردی. ایران اینترنشنال به یک نامه محرمانه دست یافته که در اون مشاور محمد مخبر معاون رئیس جمهوری ایران خطاب به آقای مخبر نوشته که جمهوری اسلامی از بابت منابع ارزی بلا استفادهش در عراق ماهانه ضررهای میلیونی متقبل میشه. در این نامه گفته شده که بیش از 8.5 میلیارد دلار منابع ارزی ایران در عراق بلا استفاده انباش شده و ارزش منابع دیناری هم رو به کاهشه. همینطور در این نامه به هزینه 5 میلیون دلاری در هر ماه از بابت نرخ بهره منابع یورویی اشاره شده. در این نامه گفته شده که بانک مرکزی با اتکا به این ذخایر ارزی انباش شده در عراق با نرخ دلار 100,000 تومانی دست به چاپ پول زده. این در حالی که نرخ دلار در بازار آزاد تهران چیزی هولوش 46,000 تومان الان. محمد ماشینچیان، پژوهشگر ارشد دانشگاه پیتسبورگ از پنسیلوانیا با ماست. آقای ماشینچیان، اگر درست متوجه شده باشم از متن این نامه، یک منابع ارزی جمهوری اسلامی در عراق داره که ظاهراً به راحتی هم نمیتونه اونها رو وارد کشور بکنه. با تصور اینکه ما یک منابعی در عراق داریم، داره پول چاپ میکنه در داخل ایران، درسته؟ درود بر شما. بله، عملاً همینطوره. این رو من اضافه میکنم که فقط عراق نیست، در حال حاضر خب جاهای مختلفی پولهایی دارند که همین کار رو در موردشون انجام میدن. و این چه مخاطراتی میتونه داشته باشه، چون سرنوشت بسیاری از این منابع مالی مشخص نیست؟ مخاطراتش زیاده. اول از همه یه تصویری به دست میده از وضعیت حکمرانی در جمهوری اسلامی، عدم شفافیت، اینی که اینقدر فضا گل‌آلوده و گاهی اوقات ما وقتی نقد میکنیم، تحلیل میکنیم عملکرد حکومت رو، عملکرد دولت رو، میگیم که باید چنین میکرد، باید چنان میکرد، ولی وقتی ملاحظه میکنید که سطح توجه و نحوه عملکرد دولت در مکاتبات خودشون کجاست و توجهش به کجاست، اینی که عالی رتبه ترین مقامات اجرایی کشور دارن راجبه چه مسائلی تصمیم میگیرن و به چه نحوی، این من فکر میکنم که خیلی گویاست. اما از نظر مخاطراتش ببینید وضعیت تورم داره به یک نقطه بحرانی میرسه. اگر اون نقطه بحرانی رو ما ازش بگذریم، اونجا دیگه نقطه غیر قابل بازگشت خواهد بود. همین الان کار بسیار دشواره برای اینی که دولت بتونه شرایط فعلی رو کنترل کنه و شاید حتی بهترش کنه. اما اگر به اون نقطه غیر قابل بازگشت برسیم، دیگه هیچ کاری از دست هیچ کسی ساخته نخواهد بود. در عین حال همونطور که عرض کردم ملاحظه میکنید که دارن با سرعت پیش میرن. 2 تا نکته رو من فقط در انتها اضافه میکنم به این مسئله. یک، این که در شرایطی دارن این کار رو انجام میدن که بارها و بارها مدعی شدن که تورم کنترل شده و در حال کاهش. در این حال ملاحظه میکنید که میدانند دارن چه میکنند، عملا دارن در تنور تورم میدمند. نکته دوم این است که ببینید در این، اگر اشتباه نکنم، این نامه مثلا اواسط دی ماه اگر باشه، به فاصله کمتر از 1 ماه ایالات متحده نسبت بهش واکنش نشون میده و فعالیت جمهوری اسلامی در عراق رو سخت‌تر میکنه. این رو هم بنابراین من اضافه میکنم که کار روز به روز داره دشوارتر میشه برای جمهوری اسلامی و بعیده که بتونه برای مدت زمان طولانی سیاست‌های این چنینی رو ادامه بده. به این نکته اشاره کردید، جالب است چون این ور اون ور گزارش‌هایی میشنویم که حتی شهروندان عادی در عراق برای تبدیل ریال به دلار با مشکل مواجهن. بعضیا حتی توییت میکنن که برای پول تاکسی هم با مشکل روبرو هستند. چقدر فکر میکنید این فشارهایی که دولت آمریکا داره بر عراق میاره باعث شده که شرایط اینطوری بشه؟
حتما مؤثر بوده. به نظر میرسه بعد از این که دولت سعی کرده اولویت‌هاش رو به سمت عراق تغییر بده، دولت امریکا متوجه این موضوع شده و بلافاصله واکنش نشون داده و این واکنش تا الان کاملا موفقیت آمیز بوده و همونطور که گفتی خیلی کار سخت‌تر شده در عراق در نهایت داره به سمت توسعه حرکت میکنه و در حال فراهم آوردن ابزارهای این کاره، ابزارهای توسعه است و اینی که میخواد به FATF ملحق بشه، اینی که داره نظام بانکیش رو به یه نظام شفاف پاسخگو تبدیل میکنه، اینی که به هر حال داره همکاری میکنه با دنیا، همینطور که در گزارش قبلی هم بهش اشاره شد و به نظر میرسه که منافع عراق ایجاب میکنه، هر چقدر که حالا رجال و نساء سیاسی عراق نسبت به جمهوری اسلامی ارادت داشته باشن یا نداشته باشن، اما به نظر میاد که به هر حال اولویتشون اول عراق و این مسیری که پیش گرفتن فکر میکنم فعالیت در عراق به زودی برای جمهوری اسلامی غیر ممکن خواهد شد. در همین نامه که اشاره میشه چقدر از دلار آمریکا پولی که در عراق دارن به عنوان پشتوانه برای چاپ پول، حالا در واقع نشر پول در ایران استفاده میکنن، به نظر میاد که با نرخ تبادل روزانه تطابق نداره، یعنی تقریبا 2 برابر دلاری که دارن معادل ریالیش رو دارن پول وارد بازار میکنن. این از نظر تورمی، از نظر سیاست‌های پولی به چه معنی‌هایی میتونه باشه؟ ببینید از نظر اقتصادی دولت هرگز خودش رو محدود به مسائل ملال‌آوری مثل اعداد و ارقام اقتصادی و واقعیت‌ها و سنجه‌های کلان اقتصاد ایران نکرده و نخواهد کرد. عملاً کاری که بخوان انجام بدن رو انجام میدن و حالا صرفاً یه جاستیفیکیشن، یه توجیهی براش، یه جوری کلاه شرعی به قول خودشون براش درست میکنن. به نظر میرسه که الان دولت هیچ ابایی نداره از بیشتر دمیدن در تنور تورم و در این حال من مطمئنم که هشدارهایی رو اینها دریافت کردن از اینکه این راهی که دارن میرن راه بسیار خطرناکیه و تا اون نقطه غیر قابل بازگشت فاصله زیادی باقی نمونده، اما در این حال من شگفت زده‌ام که چگونه هنوز دارن این مسیر رو ادامه میدن و سرعتشون رو هم حتی میبینیم که در حال کمتر شدن نیست. این شاید مهمترین رهیافت باشه از مطالعه این مسئله، این نامه. ممنونم از شما. محمد ماشینچیان، پژوهشگر ارشد دانشگاه پیتسبورگ از پنسیلوانیا. کارشناسان سازمان ملل در گزارش حضور القاعده در ایران رو تایید کردند. این گزارش که درباره وضعیت فعلی گروه القاعده است، اشاره میکنه که بعد از کشته شدن ایمن الظواهری عملاً سیف العدل که ساکن ایران تبدیل به رهبر این گروه شده. بر اساس این گزارش سیف العدل بعد از حمله به افغانستان به ایران گریخته و همچنان همونجاست. سیف العدل سالها مسئول امنیتی اسامه بن لادن بوده. در سالهای اخیر گزارش‌هایی از رابطه جمهوری اسلامی با القاعده و حضور سران این سازمان در ایران منتشر شده. مریم رحمتی همکارم از مقر سازمان ملل در نیویورک با ماست. مریم، بیشتر به ما بگو که این گزارش چه نکاتی رو در مورد رهبر جدید القاعده افشا میکنه؟ فرداد، قبلا هم احتمالاتی وجود داشت مبنی بر اینکه سیدالعدل بشه جانشین ایمن الظواهری بعد از اینکه الظواهری در منطقه سبز کابل در مرکز کابل توسط درون‌ها یا پهپادهای هلفایر آمریکا سال گذشته کشته شد. حالا کمیته تحریم‌های شورای امنیت سازمان ملل در گزارشی که روز گذشته به شورای امنیت سازمان ملل تحویل داده تایید کرده که نه تنها سیف العدل جانشین ایمن الظواهری رهبر القاعده شده، بلکه او فعلا در جمهوری اسلامی ایران هم به سر میبره. در این گزارش اشاره شده به نقش مهم و اساسی که این رهبر القاعده میتونه در ناامن کردن منطقه و کلا امنیت جهان و فعالیت‌های القاعده داشته باشه و اینکه چطور جمهوری اسلامی به کسانی مثل سیف العدل و دیگر تروریست‌ها در خودش جای داده. گفته شده یکم سخت هست که تایید کردین موضوع رو، دقیقاً مکان و اینکه چطور داره فعالیت میکنه، به خاطر اینکه طالبان هیچ وقت تایید نکردن که ایمن الظواهری در کابل کشته شده، به خاطر اینکه طالبان در تعهداتی که در دوحه به کشورهای بین‌المللی داده بودند و به آمریکا گفته بودند که دیگه اجازه نخواهند داد که افغانستان از خاکش به عنوان
جای امنی برای فعالیت‌های تروریستی استفاده بشه، این راه رو یکم برای کارشناسان سازمان ملل سخت‌تر کرده، ولی در این شکی وجود نداره که او فعلا در ایران هستش و فعلا قرار هست که فعالیت‌های خودش رو به عنوان رهبر القاعده ادامه بده. موضوعی که جمهوری اسلامی سال‌هاست اونو انکار میکنه که به رهبران تروریستی و رهبران القاعده پناه نداده و هیچ همکاری رو با گروه‌های تروریستی نداشته. باید گفت که سیف العدل کسی هست که در عملیات تروریستی 11 سپتامبر در نیویورک نقش مهم و اساسی رو بازی کرده. او به کسانی که در این حمله نقش داشتن آموزش داده و بعد از اینکه آمریکا و کشورهای ناتو به افغانستان حمله میکنن او فرار میکنه به ایران و اینطور که به نظر میرسه فرداد از اون موقع تا الان در ایران هست و حالا کشورهای عضو سازمان ملل، عضو شورای امنیت سازمان ملل در واقع نگران این موضوع هستند و باید هرچه زودتر شورای امنیت سازمان ملل در مورد تهدید القاعده و تروریسم در منطقه تصمیم جدیدی بگیرن و احتمال این وجود داره که قطعنامه‌ای تصویب بشه در مورد این، ولی کمیته تحریم‌های سازمان ملل که نظارت میکنه بر فعالیت‌های تروریستی داعش و القاعده داره این موضوع رو از نزدیک دنبال میکنه، ولی موضوعی هست که رسانه‌ها و توجه رسانه‌ها و سیاستمداران در آمریکا رو به خودش جلب کرده. و یک موضوع دیگه‌ای رو هم اجازه بده که اینجا عنوان بکنم که وزارت خارجه آمریکا قبلا اعلام کرده بود که سیف العدل کسیه که به سفارتخانه‌های این کشور در نیروبی و تانزانیا هم حملاتی رو انجام داده بوده و در اون حملات هم نقش داشته. بنابراین این موضوع در سیاست آمریکا و امنیت آمریکا هم خیلی مهم هست و برای این کشور هم نقش مهمی رو ایفا میکنه. فرداد ممنونم از تو مریم رحمتی، همکارم از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک. به گزارش تلویزیون دولتی چین، شی جین پینگ رئیس جمهوری این کشور در دیدار با ابراهیم رئیسی در پکن گفته چین از حاکمیت ملی ایران حمایت کرده و با دخالت نیروهای خارجی در امور داخلی ایران مخالفه. به گزارش رویترز رئیس جمهوری چین خواستار حل سریع پرونده هسته‌ای ایران شده. همینطور به نقل از ایرنا 20 سند همکاری بین دو طرف امضا شده. پیشتر هم مقامات جمهوری اسلامی گفته بودند هدف اصلی سفر رئیسی تسریع اجرای شدن توافقنامه 25 ساله بین دو کشوره. شهیر شهید ثالث روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل سیاسی از ایالت آلبرتای کانادا با ما. آقای شهید ثالث، در این به خصوص یک سال اخیر داریم می‌بینیم که گردش جمهوری اسلامی چرخشش به سمت شرق بیشتر و بیشتر داره میشه، چه فعالیت‌های نظامی و همکاری‌هاش در جنگ اوکراین با روسیه و حالا همکاری‌های تجاریش با چین. ببینید خب این دو تا کشور به خصوص چین و ایران در یه زمینه خیلی مشترک هستن و اون مقابله با هژمونی و برتری آمریکا هستش در دنیا. هر دو بر این اتفاق نظر دارن. در جریان اوکراین همونجور که خودتون فرمودید ایران کمک‌های نظامی خب میکنه به روسیه و از اون طرف چین هم از معدود کشورهایی هستش که محکوم نکرده حمله روسیه رو به اوکراین. درگیری چین با آمریکا از زمان آقای اوباما تقریبا یک چرخشی پیدا کرد که آقای اوباما سیاست چرخش به سمت آسیا رو مطرح کردش که خیلی معتقد بودن که خاورمیانه رو آمریکا میخواد طرح بکنه که با به اصطلاح جاه طلبی های چین آمریکا بخواد مقابله بکنه، به خصوص در دریای جنوبی چین که از اهمیت استراتژیک خیلی زیادی برخورداره. حدود 3000 میلیارد دلار تجارت در اونجا میشه، صدها میلیون نفر ازش غذا میخورن و کار به جایی رسید حتی در زمان آقای ترامپ که دیگه کار به لشکرکشی کشید و چین وارد اونجا شده نظامی. امریکا حتی ناو هواپیمابر نیمیتس رو به اونجا فرستاد. در زمان آقای بایدن هم فروکش نکردش این جریانا و حتی آقای بایدن میگه تنها سند امنیت ملی امریکا زمان آقای بایدن میگه تنها رقیب ما در دنیا چین هستش. به هر صورت این دو تا کشور به همدیگه همچین نزدیکی دارن. ایران هم ما میدونیم که خصمانه ترین رابطه رو در دنیا الان با آمریکا داره. کشته شدن قاسم سلیمانی که شاید از این نظر بشه اون نفر دوم در ایران بوده، اونجور که آقای ظریف میگه حتی سیاست خارجی ایران رو شکل میداده.
نشون میده که چقدر این دو کشور با همدیگه در تضاد و تقابل هستن. بنابراین نزدیکی اینها زیاد غیر منتظره و خارج از عقل نیستش. ولی خب من اگر خواستین حالا یه مقدار بیشتر توضیح بدیم در مورد توافق، شاید اونجا بیشتر مسئله روشن‌تر بشه. به توافق حتما برسیم و اسنادی که با هم امضا کردن، ولی میخوام به اینم اشاره بکنم که در صحبت‌های ابراهیم رئیسی به این اشاره شده که چین در مورد تمامیت ارض ایران صحبت کرده. به نظر میاد اشاره غیر مستقیمی هست به صحبت‌هایی که قبلا در امارات انجام شده بود. بله دقیقاً درست هستش. اصلا یکی از دلایلی که میگن آقای شی که همچین ابتکاری رو به خرج داده و رئیسی رو دعوت کرده به چین، این هستش که از ایران دلجویی بکنه و اون مسئله حمایت از مذاکره بین امارات و ایران بر سر 3 جزیره رو یه مقداری لوس بکنه به این ترتیب. ولی به نظر من در این شرایط یه مسئله مهمتر از حتی اون جریان هم سخنرانی سالانه آقای بایدن بود که فوق‌العاده نسبت به چین تهاجمی بودش و در این مقطع، حالا این که آیا واقعا اتفاق هستش این دعوت و یا از روی قصد انجام شده، به نظر من بی ارتباط نمیتونه با سخنرانی ایشون باشه در همین اخیراً در ماه گذشته میلادی انجام شدش. و حتی چینی ها معتقد هستن که دو کشور دارن، یکی از استادای دانشگاه سیچوان گفته دو کشور دارن به سمت یه حالت جنگ سرد پیش میرن. بنابراین به نظر من یکی از دلایل دعوت آقای رئیسی در این موقعیت و در این مقطع شاید موضع خیلی تهاجمی آقای بایدن تو سخنرانی سالانه نشد. خب بریم سر بحث توافق‌ها. در حالی که فشار بین‌المللی از سمت غرب بر ایران همینطور داره بیشتر و بیشتر میشه، در چین و روسیه کسی حرف از حقوق بشر و اعتراضات سراسری و احضار سفرا و اخراج ایران از این کمیته و آن کمیته سازمان ملل نمیکنه. طبیعی هستش که رویکرد جمهوری اسلامی بیشتر متوجه اونها بشه، اینطور نیست؟ بله 100% حرفتون درسته، ولی باید دیدش که آخر چقدر این میتونه به واقعیت تبدیل بشه. یه گزارش نیویورک تایمز داد، شاید این ارقام، چون میدونی که از مفاد این سند راهبردی و استراتژیک همکاری بین 25 ساله بین ایران و چین کسی سر در نیاورده، چیزی بیرون نیامده. ولی خب نیویورک تایمز یه مقاله اون موقع‌ها بیرون دادش که حدود 400 میلیارد دلار سرمایه گذاری هستش در ایران در قبال 32% از تخفیف نفتی، یعنی تقریبا 1/3 قیمت نفت رو ایران تخفیف بده و خب برای 25 سال هم چین بیاد اونجا سرمایه گذاری بکنه تو زمینه‌های مختلف از جمله صنعت نفت و گاز. حدود 200 میلیارد دلار که خود آقای اوجی هم وزیر نفت گفته ما به 200 میلیارد دلار احتیاج داریم، برای اینکه اگر نکنیم این کارو ما تبدیل به یه وارد کننده میشیم. آیا چین واقعا میکنه این کارو؟ یه همچین کاری عملی میشه؟ من توجه شما رو به این مسئله جلب میکنم. وقتی آقای ترامپ اون تحریم ها رو گذاشت در سال 2018، خودروسازهای چینی جمع کردن از ایران رفتن. شرکت نفتی چین، شرکت CNP که فاز 11 فارس جنوبی رو داشتش اجرا می‌کردش، جمع کرد رفت که اومده بود اصلا سرمایه‌گذاری سنگین بکنه. این به ما نشون میده که اگر تحریم‌های امریکا جدی بشه، حداقل سرمایه گذاری در ایران برای چین به اون صورت که بیاد درگیر بخواد بشه با آمریکا اصلا مقرون به صرفه نیستش. کشوری هستش که 500 میلیارد دلار با آمریکا مبادله تجاری داره، 1 تریلیون دلار آمریکا به چین بدهی داره، دومین طلبکار بزرگ امریکا است. این رابطه یه رابطه عادی نیستش بین دو کشور که حالا چین بخواد به خاطر ایران بیاد رابطه‌اش رو با آمریکا بخواد خراب بکنه. اون چیزی که به نظر من میرسه اینه که چین با کارت ایران میخواد بازی بکنه، به خصوص بعد از این سخنرانی آقای بایدن با کارت ایران بازی میکنه که یه مقدار فشار از روی چین برداشته بشه به حالت شمشیر داموکلس و یه تهدیدی بالا سر آمریکا که اگر به ما فشار بیارین، چون 25 سال رابطه برقرار کردن یعنی تثبیت کردن این حکومتی که از نظر امریکا حداقل هر روز رفتنی هستش، 25 سال پشتش چین ایستاده. به نظر من این کار جز این که چین بخواد با کارت ایران بازی بکنه هیچ نتیجه دیگه نداره، وارد درگیری اینجوری با آمریکا نمیشه. همین الان چین 12.5 میلیارد دلار واردات داره از ایران، 12.5 میلیارد دلار صادرات داره، صادراتش در مقابل واردات نفتش هستش. تازه اینم پالایشگاه‌های خصوصی چین دست به این کار میزنه، خود دولت چین نیستش. به نظر من تقریبا اجرایی شدن
یک همچین قراردادی 400 میلیارد دلار سرمایه‌گذاری ثابت در ایران اصلا یه چیز دور از ذهنیه. ممنونم از شما. شهیر شهید ثالث، روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل سیاسی از آلبرتای کانادا. خب تصاویری زنده داریم از دانشگاه میشیگان در شهر لنسینگ شرقی در شمال غربی دیترویت، تقریباً 20-25 کیلومتری با دیترویت فاصله داره. 3 نفر در جریان یک تیراندازی کشته شدن، همه اونها دانشجو بودن، 5 نفر هم زخمی شدن. پلیس گفته ارتباطی بین جانب و دانشگاه هنوز پیدا نکرده. همونطور که می‌بینید شماری از دانشجویان دارن به یاد همکلاسی‌هاشون که از دست دادن گلی میذارن بر محوطه این دانشگاه در میشیگان. همونطور که بهتون گفتم پلیس میشیگان گفته که یک مرد مسلح در دانشگاه ایالتی میشیگان 3 نفر رو کشته، 5 نفر زخمی شدن در شهری در شمال غربی دیترویت. او رو مردی سیاه‌پوست کوتاه قد 43 ساله پلیس توصیف کرده که بعد از تیراندازی خودش رو هم کشته. میدونید که دانشگاه‌ها و مدارس ایالات متحده آمریکا تجربه‌های تلخ زیادی دارن از تیراندازی‌های اینچنینی. در روزهای اخیر نیروی هوایی آمریکا یک بالون و 3 شیء ناشناس رو در حریم هواییش و کانادا سرنگون کرد. مقامات ایالات متحده گفتن بالون منهدم شده چینی و جاسوسی بوده، ولی وزارت خارجه چین اعلام کرده این بالون تحقیقاتی و غیر نظامی بوده. پکن واشنگتن رو به نقض حریم هوایی چین متهم کرده، ولی کاخ سفید این ادعا رو رد کرده. هومن میرقاسمی گزارش میده. 4 شیء مرموز که در حریم هوایی آمریکا و کانادا سرنگون شدند. ماجرای یادآور داستان‌های علمی تخیلی. شیء اول یک بالون بود که 15 بهمن در سواحل ایالت کارولینای جنوبی منهدم شد. مقامات آمریکا آن را جاسوسی و چینی توصیف کردند. دومی شیئی به اندازه یک خودرو که 21 بهمن در شمال ایالت آلاسکا سرنگون شد. سومی 22 بهمن در خاک کانادا و شیء چهارم یک روز بعد لب مرز آمریکا و کانادا سرنگون شد. به غیر از شیء اول باقی هنوز ناشناسند. 3 شیء اول را جت‌های F-22 نیروی هوایی آمریکا منهدم کردند و آخری را یک جت F-16 به دستور بایدن رئیس جمهور ایالات متحده. مقامات آمریکا اعلام کردند شیء چهارم در نزدیکی مراکز نظامی حساس پرواز می‌کرده و می‌توانسته برای جاسوسی استفاده شود. لوید آستین وزیر دفاع ایالات متحده که برای شرکت در نشست وزرای دفاع ناتو به بلژیک سفر کرده، به محض رسیدن به بروکسل از ادامه تحقیقات در این مورد خبر داد. من می‌خواهم به آمریکایی‌ها اطمینان دهم که این اشیاء تهدیدی نظامی برای هیچ کس در زمین ایجاد نمی‌کنند. با این حال آنها خطری برای هوانوردی غیر نظامی و به طور بالقوه تهدیدی برای جمع‌آوری اطلاعات هستند و ما تهوی آن را در خواهیم آورد. در حال حاضر اولویت ما یافتن باقی مانده آنهاست تا بتوانیم درک بهتری از این اشیاء داشته باشیم. تقریباً همزمان ارتش آمریکا اعلام کرد بخشی از بقایا از جمله سنسورهای کلیدی شیء اول را پیدا کرده که نشان می‌دهد احتمالاً از این بالون برای جمع‌آوری اطلاعات استفاده می‌شده. این بالون حدود 1 هفته بر فراز آمریکا و کانادا پرواز کرد تا در نهایت جو بایدن دستور منهدم کردنش را صادر کرد. اتفاقی که روابط نچندان گرم واشنگتن و پکن را سردتر کرد و به دنبال آن آنتونی بلینکن دیپلمات ارشد آمریکا سفرش به چین را لغو کرد. ایالات متحده 6 نهاد چینی را در لیست سیاهش قرار داد. با این حال چین اتهامات آمریکا را رد می کند. وزارت خارجه این کشور اعلام کرد شیء اول یک بالون تحقیقاتی غیر نظامی بوده که به خاطر شرایط جوی وارد حریم هوایی آمریکا شده و اطلاعی از 3 شیء دیگر ندارد.
در عوض چین آمریکا را به نقض حریم هواییش متهم می‌کند. از سال گذشته ایالات متحده بدون دریافت مجوز از چین چندین بالون در ارتفاع بالا را در سراسر جهان به پرواز درآورد که حداقل 10 بار به طور غیرقانونی بر فراز چین و همچنین حریم هوایی کشورهای مربوطه پرواز کردند. ایالات متحده باید یک تحقیق کامل در مورد این موضوع انجام دهد و به چین توضیح دهد. ادعایی که جان کربی سخنگوی امنیت ملی کاخ سفید رد کرده. او در یک نشست خبری تاکید کرد آمریکا وارد حریم هوایی چین نشده. با این اوصاف ارتش ایالات متحده به طور معمول در آبهای دریای چین شرقی و جنوبی فعالیت می کند. یعنی اطراف تایوان متحد آمریکا که چین آن را بخشی از قلمرو خود می‌داند. ماجرایی که مدتی است خبر اول رسانه‌های آمریکا شده و به نظر می‌رسد فعلاً ادامه خواهد یافت. هومن میرقاسمی، لندن. بعد از گذشت 9 روز از زلزله ویرانگر ترکیه و سوریه و در حالی که امیدها برای نجات جان زیر آوار ماندگان کمرنگ شده، سازمان بهداشت جهانی این زلزله رو بزرگترین فاجعه طبیعی طی یک قرن گذشته در اروپا خونده. نیروهای امدادی یک جوان 18 ساله را از زیر خرابه‌های ساختمانی در آدیامان ترکیه بیرون کشیدن. این در شرایطی که بنابر بعضی گزارش‌ها عملیات نجات در بسیاری مناطق کند شده. Ben sana ne dedim? Buradan çıkacağım. Abi oradayken boyunu bilelim boyunu. Ya herkes mi konuşmasın bir saniye? Ben sana در سوریه هم تحت فشارهای بین‌المللی بشار اسد حاضر شده 2 گذرگاه مرزی رو برای یک دوره 3 ماهه برای ورود کمک‌های بشردوستانه به مناطق زلزله زده باز کنه. تا به حال فقط گذرگاهی به نام باب‌الهوا برای دریافت کمک‌های بین‌المللی باز بوده. حالا سازمان ملل امیدواره با این موافقت جدید اسد ارسال سریع کمک‌های بشردوستانه بتونه جان به دربردگان زلزله رو نجات بده. فرزیه ثابتی همکارم از آنکارا با ماست. فرزیه تصویری به ما بده که یک هفته بعد از این فاجعه وضعیت الان در ترکیه و سوریه چطوره؟ خب فرداد الان عملا در ترکیه روز چهارشنبه آغاز شده و ما در 10مین روز بعد از زلزله هستیم. امروز دقایقی قبل در 212مین ساعت بعد از وقوع زلزله یک زن 77 ساله از زیر آوار زنده بیرون آورده شد. علیرغم همه کاستی هایی که وجود داره همچنان عملیات امداد و نجات در ترکیه ادامه داره و رسانه‌های ترکیه در 3 منطقه و در 3 استان مختلف دارن تصاویر زنده از عملیات امداد و نجات رو مخابره میکنن. اما عصر سه‌شنبه رجب طیب اردوغان کابینه خودش رو در سازمان حوادث غیر مترقبه ترکیه که محل مدیریت بحران زلزله شد از روز نخست جمع کرد و در پایان این دیدار آمار کشته شدگان در ترکیه رو ارائه کرد. بر اساس صحبت‌های اردوغان در ترکیه 35418 نفر تا این لحظه جان خودشون رو از دست دادن، در حالی که اردوغان تعداد زخمی‌ها رو بیش از 105,000 نفر اعلام کرد. در صحبت‌هایی که اردوغان داشت اعلام کردش که تا آخرین نفر از زیر آوار بیرون آورده نشده عملیات امداد و نجات ادامه خواهد داشت. همین موضوعی هم که گفتم نشانگر همین قضیه هستش، هرچند که شکایات در زمینه و انتقادات در زمینه این که امدادرسانی ناکافی بوده ادامه داره، ولی امدادرسانی هم هست. حدود 3 ساعت پیش یک پدر و دختر سوری در شهر هاتای از زیر آوار بیرون آورده شدند، در کنار اینکه یک زن خارجی هم در شهر آنتاکیه از زیر آوار بیرون آورده شده، اما هنوز تابعیت او اعلام نشده. در کنار این اردوغان در صحبت‌هایی که امروز داشتش اعلام کردش که کسانی که میخوان از این فاجعه زلزله که ازش به عنوان فاجعه قرن یاد میکنه بهره برداری سیاسی بکنن، ما اونها رو نخواهیم بخشید و در حالی از هموطنانش میخواد که 1 سال به او فرصت بدن برای احداث و احیای ساختمان‌ها که نزدیک به 3 ماه به انتخاب
انتخابات پیش رو مونده و از الان گمانه‌زنی ها در این مورد در ترکیه آغاز شده که احتمال داره انتخابات پیش رو در ترکیه به تعویق انداخته بشه. اما خب زلزله در 10 استان خرابی‌های عظیمی به بار آورده، بیش از 7500 ساختمان به طور کامل تخریب شدن و اردوغان اعلام کرده که بیش از 13 میلیون نفر در ترکیه در موقعیت زلزله زده قرار دارند. در کنار این خب امدادرسانی هم ادامه داره. اعلام شده که بیش از 250,000 پرسنل امدادی در منطقه در حال فعالیت هستند. در کنار اینکه خب امدادهای بین المللی هم به ترکیه رسیده. وزارت خارجه تایید کرده که 77 کشور جهان امدادهای خودشون رو به ترکیه رسوندن. در کنار اینکه 9456 نفر امدادگر خارجی در حال حاضر در 10 استان ترکیه دارن فعالیت میکنند. روز سه‌شنبه هم وزیر امور خارجه اسرائیل به ترکیه سفر کرده. هدف از این سفر دیدار از و رفتن به منطقه زلزله زده بود، جایی که اعلام شده که اسرائیل یک بیمارستان صحرایی احداث کرده. اعلام کردش که به اونجا سفر خواهد کرد. همزمان خبرگزاری آناتولی هم اعلام کردش که ایران یک بیمارستان سیار 50 تخت خوابه رو در آدیامان تأسیس کرده. بر اساس گزارش خبرگزاری آناتولی 56 نفر از اداره بهداشت نیروی زمینی ارتش جمهوری اسلامی در اونجا دارن خدمات درمانی رو انجام میدن. پیشتر هم اعلام شده بود که جمهوری اسلامی 1000 تخت چادر برای زلزله زدگان در ترکیه ارسال کرده. در کنار اینکه تایید شده که 26 تن کمک بشر دوستانه هم از طرف جمهوری اسلامی برای زلزله زدگان در ترکیه ارسال شده. ممنونم از تو فرزی ثابتی، همکارم از آنکارا. در آستانه آغاز نشست امنیتی مونیخ، نشریه پولیتیکو با اشاره به آنتن‌های مخابراتی شرکت چینی هواوی یا واوی در محل این کنفرانس اتصال تلفن‌های همراه شرکت کنندگان به این آنتن‌ها رو یک خطر امنیتی قلمداد کرده. شرکت مخابراتی واوی که در ایران هواوی بیشتر گفته میشه، در حال حاضر چند پرونده باز در زمینه احتمال جاسوسی از طریق شنود و ردیابی داده‌ها در کشورهای مختلف داره. موضوع اجازه راه اندازی سرویس‌های مخابراتی نسل پنجم این شرکت در آلمان پیش از این اعتراض واشنگتن رو برانگیخته بود. پولیتیکو تاکید میکنه که با توجه به میزان تجهیزات چینی در آلمان، این کشور میتونه ناامن‌ترین کشور اروپا محسوب بشه. حجت فدایی، متخصص امنیت اینترنت و شبکه از ونکوور با ماست. آقای فدایی، چقدر واقعا از منظر امنیتی این نگرانی‌ها بجا هست یا بخشش سیاسیه؟ جناب فرهزاد، هر گونه نگرانی درباره وجود تجهیزات هواوی در هر شبکه کاملا موجه است، به دلایل بسیار محکم. یکی از این دلایل همین پرونده‌هایی که ذکر کردید. بارها مشاهده شده که شرکت هواوی اخلاق حرفه‌ای نداره و با نصب بکدورها در سیستم‌هایی که میفروشه اقدام به شنود میکنه و این بارها علنی شده. دادگاه‌های مختلفی داشتن و نه تنها این بوده، بلکه دیده شده با زیر پا گذاشتن مثلا تحریم‌ها نه تنها تجهیزات خودش رو برای کشورهایی مثل ایران میفرسته، بلکه از کمپانی‌های معتبری مثل HP، هیولت پکرد تجهیزات میخره و برای ایران ارسال میکنه که دختر آقای بسلا رنجنگفی، خانم منک هم در ونکوور به همین دلیل در بازداشت بود چند سال. و مطلب دیگری که هست اینه که کلا تاریخچه این کمپانی نشون دهنده این هست که نمیشه به این کمپانی اعتماد کرد. مدیر عامل این کمپانی یکی از افسران نظامی درجه بالای مورد اعتماد حزب کمونیست چین بوده که در سال 2008 با تأسیس یک کمپانی به خدمات تلفن خانگی شروع به کار میکنه و به ناگاه با بودجه بسیار بزرگ و سوبسیدهایی که بهش میدن میتونه تجهیزات شبکه رو با قیمت 30 تا 50% کمتر با سوبسید دولت چین صادر کنه به کشورهای دیگه، در حالی که این تجهیزات بعضی جاها به مراتب کاراییش از رقبای خودش هم بهتره. و بعد دولت چین میاد در سال 2017، ببینید چه سناریو آشنایی، ما خیلی با این سناریو آشناییم که یک افسر نظامی رده بالا میاد یک کمپانی اینجوری تأسیس میکنه و بعد در سال 2017 وقتی که چین اومد اون مصوبه امنیت ملی خودش رو تصویب کرد، در بند 7 اومد گفت تمام اشخاص حقیقی و حقوقی، ارگان‌ها و نهادها موظف هستند نهایت همکاری بدون پرسش رو با دولت درباره اطلاعات مردم و اطلاعات درخواستی دولت بکنن.
دقیقاً ما کلمه به کلمه ترجمه این رو در طرح صیانت و در ابلاغیه طرح سیام هم داشتیم جناب فرخزاد. این باعث میشه که خب مسلماً هیچ کس نتونه به اینها اعتماد کنه، همونجوری که بعضی کشورها مثل استرالیا و آمریکا کلاً استفاده از این تجهیزات رو بند کردن و بعضی کشورهای دیگه هم گفتن تا سال 2027 کلیه تجهیزات هواوی باید از این کشورها خارج بشه. آقای فدایی، حالا اون بحث رانتی که بهش اشاره کردید، فساد احتمالی و دور زدن تحریم ها که پرونده باز هست در کانادا به کنار، برگردیم رو خود اون بحث امنیت و احتمالاً شنود تماس ها. شرکت های غربی، دولت های غربی هم همچین کارنامه خیلی روشنتری نداشتن. ببینید بله، ولی مسئله اینه که بعضی وقتها میشه اینها رو تشخیص داد، یعنی میشه دستگاهی رو خرید، این دستگاه رو مانیتور کرد و سورس کدش رو به صورت باز گرفت از کمپانی و روش تحقیقات انجام داد تا ببینید این دستگاه بکتوری روش نباشه. کاری که کمپانی هواوی کرد وقتی که تجهیزات رو ارسال میکرد تا 1.5 سال گذشته اجازه دسترسی به این سورس کدها رو نمیداد. تحت فشار کشورهای اروپایی الان اومده اجازه دسترسی به این سورس کدها رو داده، اما باز هم اینها تضمین لحظه‌ای هست، یعنی در این لحظه میشه گفت که این سیستم داره امن عمل میکنه، اما هیچ تضمینی نیست که در آینده دسترسی به این سیستم نباشه و این سیستم از اون حالت امن خارج نکنه. باید همیشه مانیتور بشن و این هزینه بر است. ممنونم از شما. حجت فدایی، متخصص امنیت اینترنت و شبکه از ونکوور، کانادا. نیکی هیلی، سیاستمدار جمهوری‌خواه، ساعتی پیش نامزدیش رو برای انتخابات ریاست جمهوری 2024 رسما اعلام کرد. او با انتشار ویدئویی ضمن اعلام خبر کاندیداتوری گفت چین نسل‌کشی میکنه و حکومت ایران مردمش رو به خاطر به چالش کشیدن دولت میکشه. هیلی ضمن انتقاد از عملکرد دولت بایدن گفته نسلی از رهبران جدید باید مسئولیت‌های مالی آمریکا رو بر عهده بگیرن، مرزهای آمریکا رو ایمن و اهداف و غرور مردم رو به گفته او تقویت کنند. تهمین دهبزرگی، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی اینجا در استودیو با ماست. پیش از هر چیز اصلا شانسی داره به نظرتون؟ سوال خوبیه. به نظر من نه آنچنان و دلیلش اینه که خانم نیکی هیلی پلتفرم کارزار انتخاباتیشون در حال حاضر فرق آنچنانی با جمهوری‌خواهای دیگه نداره. ایشون اولین رقیب رسمی آقای ترامپ در این انتخابات هستن. ما منتظریم ببینیم آقای دسنتیس یا حتی آقای تیم سکات کاندیداتورشون رو رسما اعلام میکنن یا خیر امسال. ما اول باید بپرسیم ببینیم خب ما الان داریم به خانم نیکی هیلی به عنوان سفیر آقای ترامپ در سازمان ملل نگاه میکنیم یا خانم نیکی هیلی فرماندار ایالت کارولینای جنوبی. ایشون 51 ساله هستن، خب خیلی جوونن، خیلی کارنامه درخشانی دارن. از جوانی وارد سیاست شدن. سال 2004 ایشون به نمایندگی مجلس ایالتی کارولینای جنوبی رسیدن و در سال 2010 فرماندار ایالت کارولینای جنوبی بودن که خیلی ایالت مهمی در انتخابات هستش و در سال 2018 آقای ترامپ ایشون رو به مقام سفیر سازمان ملل منصوب کرد و در تمام این سالها خانم نیکی هیلی به عنوان یک جمهوری خواه میانه رو و حتی وقتی هم با آقای ترامپ بودن خیلی مسالمت آمیز با ایشون کار کردن و در حال حاضر ما نمیدونیم آیا خانم نیکی هیلی میخوان به آقای ترامپ حمله کنن، یعنی سیاست کارزار. اگه آقای ترامپ وارد کارزارها بشه که طبیعتا میشه، ناچارن حمله بکنن، معمولا اینطوریه دیگه. بله، ولی خب بعضی وقتها این کاندیداها بعد از انتخابات مقدماتی وقتی میبینن که شانسشون برای رسیدن به مرحله بعدی زیاد نیست با هم مذاکره میکنن و مثلا آقای جان بولتون معتقدن میگن که خب خانم نیکی هیلی هدفشون اصلا از اینکه وارد این انتخابات بشن اینه که بعداً به مقام معاونت ریاست جمهوری آقای ترامپ برسن اگر آقای ترامپ شانسی داشته باشه. مثلا ما در انتخابات گذشته دیدیم خانم کامالا هریس هم به عنوان یک کاندیدا بودن و بعد شدن نماینده معاون رئیس جمهوری فعلی و ممکنه ما همچین وضعیتی رو دوباره داشته باشیم با خانم نیکی هیلی. ولی چیزی که جالبه اینه که به خاطر اینکه خانم نیکی هیلی از ایالت کارولینای جنوبی هستن، این سومین ایالت در انتخابات مقدماتی هست که در اصل جورایی به ما نشون میده که این انتخابات به کدوم سمت خواهد رفت و ایشون بسیار طرفدار دارن چون اینجا فرماندار بودن و ممکنه شانسشون در اون ایالت زیاد باشه. مثلا آقای بایدن ایالت آیووا و نیو همشایر رو باختن ولی ایالت کارولینای جنوبی رو برنده شدن
و همین باعث شد که ایشون به ریاست جمهوری برسن و این ممکنه یک حرکت استراتژیک باشه برای خانم نیکی هیلی و ممکنه ایشون رو جلو بندازه. ولی اینکه آیا ایشون میتونن آینده‌ای داشته باشن یا به مقام ریاست جمهوری برسن، احتمالش خیلی کمه. یک امتیازاتی اگر بشه گفت شاید داشته باشن که رنگین پوست هستن، زن هستن، به قول شما در استانداردهای جمهوری خواه شاید میانه رو بودن ولی در عین حال در کابینه آقای ترامپ هم خدمت کردن. چقدر اینها به نظرتون میتونه برگ‌های برنده برای او باشه در رقابت بعدی؟ خب به عنوان یک خانوم در این انتخابات ایشون یک موقعیت خیلی اختصاصی دارن و اینکه در تبلیغی که منتشر کردن در مورد این رویای آمریکایی فرزند مهاجر بودن صحبت کردن که ایشون از قشر معمولی کاندیداهای جمهوری خواه نیستن. ایشون یک خانم از خانواده هندی تبار هستن و این نسل دومه، نه پدر مادرش مهاجر هستن. بله ایشون خودشون متولد ایالت ساوت کارولاینا هستن ولی پدر مادرشون هندی هستن و خود همین قضیه ایشون رو متمایز میکنه. مثلا خیلی از افرادی که صحبت کردن در این مورد معتقدن میگن که خب ایشون رأی‌های کسان مخصوصا خانم‌های آمریکایی که در خارج از شهرهای بزرگ زندگی میکنن و حاضر نیستن به ترامپ رأی بدن، ممکنه اینها به خانم نیکی هیلی رأی بدن ولی به دلیل وجود رقبای سرسخت‌تری که هم پول بیشتری دارن هم بسیار قدرتمندتر هستن مثل آقای دسنتیس، احتمال اینکه خانم نیکی هیلی موفقیتی داشته باشن در این انتخابات کمتره. و نکته دیگه اینه که خانم نیکی هیلی پاپولیست نیستن. ایشون یک سیاستمدار بسیار مقتدر هستن ولی پاپولیست نیستن و الان عصر پاپولیستی هست در سیاست آمریکا و آقای دسنتیس و آقای ترامپ بسیار موفق هستن در این پیام رسانی به رای دهنده هاشون. در نتیجه این ممکنه به ضرر خانم نیکی هیلی اون بخشی که گفتید شاید سودای معاون ریاست جمهوری داره جالبه، چون نمیدونم کتاب جدید آقای پومپئو رو تونستید بخونید یا نه. اونجا هم آقای پومپئو یک جایی اشاره میکنه که ظاهرا خانم هیلی اونطوری که آقای پومپئو مدعی هست، وزیر خارجه در دوران دونالد ترامپ برای مدتی، خانم هیلی ظاهرا تلاش کرده با از طریق دختر آقای ترامپ و همینطور دامادش لابیگری بکنه که شاید بشه معاون رئیس جمهور. یعنی به نظر میاد که این سودا رو همیشه در ذهن داشته. این اتفاق خیلی میفته، مخصوصا اینکه مثلا ما در کارزار ریاست جمهوری سال 2016 دیدیم مثلا مایک هاکبی یکی از کاندیداها بود ولی آقای ترامپ خانم سارا هاکبی ساندرز رو به عنوان سخنگوی کاخ سفید بعد هم گذاشت. خیلی ها معتقد شد فرماندار آرکانسا. بله الان هم شد فرماندار و خیلی ها معتقد بودن که این یکی از شرایطی بودش که آقای هاکبی به نفع آقای ترامپ کناره کشید تا آقای ترامپ اگر به ریاست جمهوری برسه به دخترش مقامی رو بده. و مثلا خیلی وقتها مثلا آقای پیت بوتیجج هم همین شد، ایشون کناره گرفت و الان در کابینه ریاست جمهوری هستن. این اتفاق زیاد میفته و اینکه خانم نیکی هیلی کلا در حال حاضر به خاطر کارنامه درخشانش به دلیل اینکه خب طرفداری زیادی بین جوانان جمهوری خواه به عنوان یک نیو کانسرواتیو یا محافظه‌کار جدید که معتقده که آمریکا باید نقشش رو در حال و آینده در دنیا پررنگ‌تر کنه. سر همین اگه خیلی کوتاه زیر 1 دقیقه بگید چه معنی در سیاست خارجی احتمالی او خواهد داشت؟ همونطوری که ما از تبلیغش دیدیم خانم نیکی هیلی خیلی اعتقاد دارن که آمریکا باید به عنوان مقتدرترین کشور دنیا عمل کنه با سیاست‌های آیسولیشنیست یا محافظه‌کارانه خارجی که مثلا آقای ترامپ داشتن و آقای بایدن داره که میخوان خودشون رو از دنیا یه جورایی قطع کنن از اونها دوری میکنه و معتقده که آمریکا باید به نقش رهبریش به عنوان قدرتمندترین کشور دنیا مخصوصا در قبال کشورهای مثل چین و ایران ادامه بده. ممنونم از شما. تهمینه دهبزرگی، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی اینجا در استودیو با ما. و ممنونم از شما که ما رو در بخش اول برنامه 24 همراهی کردید. برنامه رو با تصاویری زنده از دانشگاه میشیگان به پایان میبریم.